این آخران سخن ما میگویم تا یکی پگه میمبر ما سعدی به زمین آهسته پایمان به زمین آهسته پایمان که کسان خوابیدن آدم و هوای و هم پیغمبران خوابیدن اهل علم و معرفت یک برفتن از جهان عارفان و شاعران و حافظان خوابیدن عینی و خوجندی و میرزای ترسونزاده کو رودکی و توغرل در این مکان خوابیدن ماشینت آهسته رانو یک نظر کن زیر خاک چنگ خاک را کم برار که مهوشان خوابیدن زیر خاک تیره خفته جمله شاه و گدا حاتم تای کیقوباد نوشهروان خوابیدن چنگیز و تیمور چنگیز خان تیمرلان چنگیز و تیمور جهان را ملک خود کردن ولی